آن پری چهره که دوشینه به بزم ما بود، وصف او را نتوان گفت چسان زیبا بود. وه چه بزمی، گل و شمع و نی و بربط همه جمع، خنده جام می و قهقهه مینا بود. از وفاداری و از صبر و شکیبایی و عشق، هرچه زان جمله سخن رفت از این شیدا بود. زاهدا لاف مزن، نقد مسلمانی تو خود بدیدم به کف مغبچه ترسا بود. هر که در مسجد و میخانه به چشم آوردم، همه را دامی از آن زلف سیاه برپا بود. دیب غمزه سنمی سلسله مویی بگذشت، دل مستوره و جمعی به برش یغما بود. با درود و وقت بخیر خدمت تمامی دوستان و همسفران، امیدوارم که سلامت و دلخوش و پر آرامش باشید. امروز با هم سری به شهر نجف میزنیم و مدتی رو در کنار مزار شاعر، نویسنده و نخستین بانوی تاریخ نگار میهن عزیزمون میگذرونیم. ماه شرف خانوم، مستوره اردلان، مشهور به مستوره کردستانی، متخلص به مستوره، در سال 1184 خورشیدی در سنندج چشم به جهان گشود. وی از شاهزادگان دربار اردلان بود. او زبانهای کردی و فارسی و عربی را نزد پدرش ابوالحسن بی قادری آموخت و برخلاف سنت دیرین، او را همسط با مردان به آموختن علوم متداول زمان خود تشویق و ترغیب نمود. دیری نگذشت که ماه شرف در ردیف ادیبان و سخنسرایان بزرگ زمان قرار گرفت. مستوره به مدد قریحه شاعریش توانست با سرودن قصائد نغز و غزلیات شیوا با شاعران بزرگ زمان خود رقابت کند و در تاریخ نویسی هم پای مورخین نامدار جلوه نماید. اشعارش به دلیل پختگی و استحکام و زیبایی به خصوص در کردستان بسیار مشهور است. همسرش خسرو خان اردلان حاکم امارت اردلان بود. با هجوم قاجار به امارت اردلان در قرن 19، مستور همراه با خانواده به امارت بابان در سلیمانیه کوچ کردند. دیوان اشعارش به فارسی در حدود 2000 بیت است و 3 نوبت تجدید چاپ شده. تاریخ اردلان او یکی از متون شیوای فارسی است. وی در سال 1227 خورشیدی در سلیمانیه درگذشت. در تذکره شعرای کردی چاپ عراق آمده است که جنازه مستوره را از سلیمانیه به نجف انتقال دادند و در آنجا
به خاک سپردند. اکنون با هم به چند سروده زیبا از این بانوی شعر و ادب و تاریخ میهن عزیزمون همراه با هم نوازی ستار و ویولون استادان احمد عبادی و اسدالله ملک گوش فرا میدهیم. من آن زنم که به ملک عفاف صدر گزینم، ز خیل پردگیان نیست در زمان قرینم. به زیر مقنعه ما را سریست لایق افسر، ولی چه سود که دوران نموده خار چنینم. رفتیم و پس از خود رقم خیر نهشتیم، با آب گنه توشه عقبا بسرشتیم. امروز بدین عالم خاکی به چه نازیم، فرداست که بینی همه خاک و همه خشتیم. بس کار مناهی که در این مرحله کردیم، بس خار معاصی که در این مزرعه کشتیم. در حشر ز نیک و بد ما دوست چه پرسد، نیکیم عزوییم و عزوییم چو زشتیم. صورتگر چین تا رخ زیبای تو دیده، از رشک به دندان سر انگشت گزیده. از ناوک دلدوز تو در شهر دلی نیست، در سینه به مانند کبوتر نتپیده. هر جا که دلی هست قرین با غم هجرت، شبها به دو چشمم به چسان عشق چکیده. غیر از ستم و جور و جفا ای شه خوبان، مستور ز تو بوی وفایی نشنیده. باد از ملک ختن غالیه سا می آید، یا که از طرف چمن پیک سبا می آید. یا نسیمی ز چین ناف گشا می آید، یا شمیمی ز که از کوی شما می آید. آن شه حسن که غارتگر دین و دل ماست، چه خطا دید که از راه خطا می آید. ای طبیب از چه به مستور نگاهی نکنی، دردمندیست به امید دوا می آید. هر کس به دلارامی دارد سر سودایی، تو شوخ پری پیکر آرام دل مایی. گه باغ و گلت خانم، گه مهر و مهت دانم، خود در غلطم زیراک در به نمی آیی. شور لب شیرینت زان رو به دلم جا کرد، خود شهره چو فرهادم در دهر به شیدایی. از موعظه و افسون در بند لبی واعظ، بیهوده مده پندم از عشق و شکیبایی.
مستور فقان سر کن، زین پس که به عیاری بربود دلم از کف آن دلبر یغمایی. دل شوریده چو با زلف تو پیوست به هم، تار و پیوند بتان یک سر بکس است به هم. از وفای تو گریزم نبود تا که قضا رشته مهر میان من و تو بست به هم. پای از جور بکش ترک جفا پیشه چه سود، ز پس مرگم اگر چند زنی دست به هم. تو سیاه بختی من بین که به کام دل غیر عهد و پیمان مودت همه بشکست به هم. شست آن شوخ به نازم که به صد تردستی تن و جان و دل و دین از نگهی خست به هم. خدا کند رخ چون ماه انورش بینم، به کام دیده و دل بار دیگرش بینم. چه خوش بود که شود مست و من در آن مستی به کف صراحی و بر لعل ساغرش بینم. خلل فتد به دل و دین من یقین دانم، نعوذ بالله اگر چشم کافرش بینم. خدای را ندمد تا به روز حشر سحر، شبی که همچو دل خیش در برش بینم. دوستان فصل بهار است، می و گل خوشتر، در چمن بانگ نی و ناله بلبل خوشتر. گوش بر موعظه بیهوده شیخ مدار، زین همه قول و فسون ساغری از مل خوشتر. دهن و لعل لب و دیده و گیسوی تو هم از نبات و شکر و نرگس و سنبل خوشتر. چند مستور ز بیداد فلک ناله کنی، از غم چرخ ستمگار تحمل خوشتر. Thank you.